دوم در تنبک نوازی که با همون دست راست مایی که راست دستی میزنیم حرکت بک هست. اونجایی که توما میزدیم دستا رو کامل باز میکنیم، میاریم عقب، این انگشت حلقه رو یکم میاریمش جلو که این انگشتای بقیه برخورد نکنه. با نرمه بند اول انگشت حلقه، این کل بند هست تا این خط نرمش میشه یکم جلوتر، یعنی قسمت نرمیه نوک انگشت روی این قسمتی که چوب قرار داره روش پوست اومده بهتون نشون دادم. این قسمتی که ضخامت چوبه رو این قسمت، دوباره 1 و 2 زدنش هم توم 100% با ساعد بود، بک حدود 70% با ساعده، 30% هم موچمون به حالت نگرفته اینجوری انقباض نباشه. شما وقتی اینجا رو حس کنید، اگر نه کنید این شله یه انقباض که بدین این صفر، ما اصلا تو نوازندگی انقباض نمیخواد، این شل به این صورت 30% موچ، 70% ساعد، 1 و 2 و 1 و 2. بقیه نکات همون نکات که توی توم مثل زود برداشتن از روی پوست، حرکت نکردن بازو، اینا تو همین هم رعایت میشه. 1 و 2 1 و 2. انگشت به هیچ وجه تکون نمیده، انگشت ثابت، این مفصلای آخر انگشتا که وصل میشه به کف دست اصلا تکون نمیخوره، فقط موچ 30%، 70% ساعد، 1 و 2. این غلط، کشیدن غلط، اینا غلط هست. چرخش هم نداریم به صورت چرخشی.